ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی؟ بیا ماه شوق و لذت. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از عایشه خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند شب قدر را در شب‌های طاق دهه آخر رمضان جستجو نمایید. روایت بخاری و مسلم. شب قدر یکی از بهترین شب‌ها می باشد. خداوند متعال در وصف این شب می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم لیلة القدر خیر من الف شهر. یعنی شب قدر بهتر از 1000 ماه است. علما میگویند که کسی این شب را دریابد ثواب 1000 ماه عبادت را میگیرد. پس سوال به میان می آید که شب قدر کدام شب است؟ از مضمون این حدیث به ما معلوم گشت که شب قدر در شب‌های طاق دهه آخر ماه شریف رمضان می آید. علما در شرح این حدیث می گویند که ممکن است که سال شب قدر در شب 21، سال در شب 23، سال در 25 و سال دیگر در 27 و 29 آید. و اینچنین گروه دیگری عالمان می گویند که شب قدر نه تنها در دهه آخر، ممکن است که در دهه اول و در دهه دوم هم آید. معین نبودن شب قدر چی حکمت دارد؟ علما می گویند حکمت در آن است که ما همه شب‌های ماه شریف رمضان را با طاعت و عبادت گذرانیم، نه تنها یک شب را. چون اگر این شب معین می شد ما تنها این شب را با طاعت و عبادت می گذرانیدیم. حال آنکه تمام شب‌های ماه شریف رمضان شب‌های پربرکت هستند. برادر و خواهر ایمانیم، خلاصه از مضمون این حدیث ما فهمیدیم که شب قدر را ما باید در شب‌های طاق دهه آخر ماه شریف رمضان جستجو نماییم. پس کسی که این شب را دریابد در حقیقت ثواب 1000 ماه عبادت را می گیرد. پس جستجو کردن شب قدر را فراموش نکنیم. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.